پسرم اون هیچی کم نذاشت برای اینکه آبروی منو ببره. مهمونا چه فکری با خودشون کردن؟ سوفیا رو اینقدر صداش زدم اما اون نیومد. ای بابا مادر من، ولش کنین دیگه. الان عصبانی میشین باز حالتون بد میشه. مگه میذارین حالم خوب باشه؟ صبیه فقط اینو گفت که لباسش ساده است، اما اون وقت زبونم لال شده بود که میگفتم ساده است اما بالاخره که لباسشه. اگه به شهناز بود لباس از سرش می آورد بیرون. مامان بیخیال شین دیگه، بهتون گفتم تا این حد پیش نرین. به این بگو خودشو تکون بده. مثل مجسمه اینجا جلوی من اومده نشسته. بره خرید واسه عروسش لباس بخره، کفش بخره. بهتر نیست کفن بخرم؟ برای خودت بخر. صابونتو گاز بگیر. راجع به یه نوع عروس همچین حرفی نمیزنن. شهناز دیگه ادامه نده، چند دقیقه ساکت شو. یالا بده، یالا دستتو ببر تو جیبت تا همین الان به من پول بده. خودم میرم براش میخرم. نه خیر، پول نقد نمیخوام. اون کارتی که هست و وقتی تو دستگاه میذاری یه عالمه پول بهت میده اونو میخوام. چرا مامان؟ یعنی چی چرا؟ نمیخوای تدارک جشن ولیمه رو بگیریم ها؟ ولیمه؟ نه تنها ولیمه، بلکه مراسم حنا، عروسی، پاتختی که همه مردم ببینن جشن عروسی نوه‌های رفعت‌ها رو چطوریه. ولش کنیم مامان، اصلا نیازی به این مزخرفات نیست. خدا مرگم بده رسول چت شده. ولیمه رو مزخرف میگی؟ این رسممونه، عقل نداری پسر. آره درسته، ولی چه نیاز انقدر ولخرجی کنیم؟ من این همه پول ندارم. وا چرا نداری؟ ببینم اون پولی که برای عروسی حالت نفیس گرفته بودی چی شد؟ رومی برام یه لیوان آب بیار. چشم بابا میارم. آره آب بخور. اون پولا به این راحتی ها هضم نمیشه که. ماشالله چشم نخورین عزیزانم. بیا عزیز دلم. داری جایی میری؟ میخوام ببرمش خرید مادر بزرگ. 1-2 دست لباس بیشتر نداره که البته اونا هم کهنه شده. پسرم فقط لباس نه، بلکه همه چی براش میخری به سلیقه خودش. آره و به خصوص لباس ولیمه رو. ولیمه؟ آره ولیمه. همین یک شنبه مراسم میگیریم. رسول بده دیگه پولا رو. تو یه جوری توی فکر رفتی انگار کلیه ها ازت خواستم. حالا پول خودتم نیست، پول نفیسه. بده من ببینم. باشه مامان میدم دیگه. شما چتون شده؟ بگیریدش. اینو بده. داداش منم بیا. عروسی تنها داداشمه، منم باید لباس بخرم. خیلی خریدارم انجام بدم، وقت همه کمه. آره بابا میتونی بیای. برو حاضر شو. برای مامانتونم لباس بخرین. برای من کفن بیار. همین الان عمم اینو گفت. آره برای این که حتما بیار. داداش بریم. تو کجا میخوای بری؟ تو پیش من میمونی. فعلا این دوتا میرن. تمام. بذار بیاد مامان بزرگ. بریم. پسرم گفتم دیگه، فقط شما دوتا میرین و تمام. رومی پیش من میمونه. بگیر عزیزم. به سلیقه خودت هرچی دلت خواست میتونی بخری. برو دخترکم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.